امشب در 24 تایید مذاکرات غیرمستقیم میان ایران و آمریکا از سوی تهران. سخنگوی وزارت خارجه جمهوری اسلامی از احتمال تبادل زندانی بین دو کشور خبر داده. دونالد ترامپ برای حضور در دادگاه فدرال به میامی رفته. با تجمع طرفداران رئیس جمهوری پیشین آمریکا، پلیس محلی در حالت آماده باش قرار گرفته. از هر اندیشه‌ای که هستیم بیایم و فرهنگ احترام به عقاید. مخالفت با حطاکی‌ها و فحاشی‌ها. شاهزاده رضا پهلوی گفته به عقاید مختلف احترام بذاریم. و آمریکا نگران از نفوذ چین به دنبال بازگشت به یونسکو. واشنگتن میگه آماده پرداخت بدهی 600 میلیون دلاریش به این سازمانه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. وزارت خارجه ایران میگه جمهوری اسلامی و دولت آمریکا ماه پیش در عمان مذاکراتی غیر مستقیم داشتن، اما این مذاکرات درباره توافق موقت هسته‌ای و یا توافق جایگزین دیگری برای برجام نبوده. ناصر کنانی سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته مذاکرات غیر مستقیم با آمریکا درباره تبادل زندانیان جریان داره و به گفته او اگر واشنگتن جدیت نشون بده در آینده نزدیک تبادل این زندانی‌ها بین دو کشور انجام میشه. تایید مذاکرات غیر مستقیم تهران واشنگتن یک روز بعد از اون که علی خامنه‌ای به مدیران سازمان انرژی اتمی گفت توافق به گفته او با حفظ زیرساخت‌های هسته ایران اشکالی نداره. سمیرا قرایی همکارم از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، تقریبا 5 ماهی میشه که ما خودمون در همین برنامه گزارش اختصاصی داشتیم در مورد دیدارهای آقای ملی و نماینده دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل. حالا خود وزارت خارجه ایران تایید کرده که مذاکرات دیگری در عمان در جریان بوده. حرف ما از تبادل زندانی هست و اینکه هیچ ربطی به بحث هسته‌ای نداره. دقیقاً همینطوره. صحبت‌های ناصر کنانی در جریان کنفرانس خبری روز دوشنبه صحبت‌های بسیار مهمی هست. نکاتی رو داره راجع به تعاملات ایران با ایالات متحده که حالا در چند هفته گذشته بسیار راجبش صحبت شده. فرداد به عنوان مثال بحث مذاکرات غیر مستقیم مسقط که وبسایت خبری آکسیوس چند روز پیش از قول چندین مقام آگاه اعلام کرده بود که نماینده جو بایدن در امور خاورمیانه بعد از اینکه به عربستان سعودی رفته بوده یک سفری به عمان داشته، راجع به جمهوری اسلامی می‌خواسته صحبت بکنه. بعدتر گفتن همون زمان یک هیئت هم از ایران وارد عمان شده، آقای باقری کنی در اون هیئت بوده. حالا این چیزی که آقای کنانی داره تایید میکنه مذاکرات مسقط، به نظر میرسه همین مذاکرات 8 ماه می هست در عمان، مذاکراتی که آقای مکگرک درش بوده و از طرف ایران هم علی باقری کنی بوده و آقای کنانی میگه این مذاکرات راجع به رفع تحریم ها بوده. یعنی مشخصا میدونیم که راجع به مسائل هسته‌ای جمهوری اسلامی قبول نمیکنه که در حال حاضر داره با ایالات متحده صحبت میکنه. قبول هم نمیکنه به این دلیل که اصرار داره تنها چیزی که مورد پسندش است برجامه و به جز برجام علاقه نداره که در چارچوب یک توافق دیگر به مسائل هسته‌ای بپردازه. اما خب بحث تحریم‌ها حداقل در 10 تا 20 سال گذشته هر وقت که راجع به لغو تحریم معافیت تحریمی صحبت شده از اون طرف بحث هسته ایران مطرح بوده. یعنی جمهوری اسلامی در ازای توقف بخش از فعالیت هسته خودش به انتفاع اقتصادی رسیده، معافیت تحریمی گرفته، ولی جمهوری اسلامی قبول نمیکنه که این بحث راجع به هسته بوده، میگه راجع به لغو تحریم ها بوده. راجع به زندانیان دو تابعیتی هم خودت اشاره کردیم، همچنان اصرار دارند که دارند با ایالات متحده صحبت میکنن. حدس بر اینه که مجموعه گفتگوهایی که آقای ملی با آقای ایروانی اینجا در ایالات متحده انجام دادند، خبری که در فوریه خود ما اختصاصی منتشر کردیم، اون مجموعه صحبت‌ها به بحث زندانیان دو تابعیتی مربوط میشه، چون همون زمان هم که ما از وزارت خارجه در این رابطه نظر خواستیم بحث رو به زندانیان دو تابعیتی نسبت دادند. حالا جمهوری اسلامی میگه ما بر اساس ارزش‌های انسان دوستانه اینها رو آزاد خواهیم کرد، ولی ایالات متحده بر جدیت از خودش نشون بده. نکته دیگری که به نظر من روز دوشنبه در صحبت آقای کنانی مهم بود بحث پول‌های بلوکه شده است که میگه در این رابطه مستقیما داریم با کشورهای زیر رفت صحبت میکنیم. یعنی
یعنی جمهوری اسلامی مستقیما داره با کره جنوبی صحبت میکنه یا داره با عراق صحبت میکنه و به کل اینکه ایالات متحده در این میان نقشی داشته باشه رو آقای کنانی به نظر میرسه که داره رد میکنه. فرداد درست میگی، برای که دقیقاً در مورد همین زندانی ها هم نگفته که تبادل زندانی و آزاد شدن پول، گفته تبادل زندانی ها، یعنی دست کم اگه حرفش همونطور که زده بخوایم بپذیریم، به نظر میاد مقصودش این هستش که ایالات متحده هم بعضی از شهروندان ایرانی زندانی رو احتمالاً آزاد بکنه. همینطوره. چند ماهی شاید بشه گفت که بیش از 1 ساله که این پول‌های بلوکه شده ایران مشخصاً در کره جنوبی بحثش پیوند خورده به بحث زندانیان دو تابعیتی. یعنی خبری بود که مدت‌های خیلی قبل ایالات متحده داد، گفت که این زندانیان دو تابعیتی رو جمهوری اسلامی در ازای دریافت اون پول آزاد خواهد کرد. یعنی الان یکی از پیش‌فرض‌های ما این هست بر اساس اخباری که پیش در آمده که این دو در واقع به ازای همند، یعنی ایران میخواد اون پول رو دریافت بکنه و در ازای زندانی‌های دو تابعیتی رو آزاد بکنه. اما خب ایالات متحده هم از طرف خودش هر وقت راجع به پول‌های بلوکه شده صحبت میشه در جواب راجع به زندانیان دو تابعیتی صحبت میکنه. اما آقای کنانی روز دوشنبه این دو تا مسئله رو کلا دو مقوله متفاوتی معرفی کرده، به این خاطر که خب هیچ وقت قبول نمیکنه که آزاد کردن این افراد، این زندانی‌ها ارتباطی داره به دریافت پول یا دریافت اونتج های دیگری. فرداد. ممنونم از تو سمیرا قرای، همکارم از وزارت خارجه آمریکا. تا حرف از سیاست‌های ایالات متحده در مورد ایران هست، اینو هم بگم که جان کربی سخنگوی کاخ سفید دقایق پیش گفت گزارش رسانه‌ها درباره توافق یا عدم توافق رو تایید نمی‌کنه و گفته آمریکا در مشورت نزدیک با اسرائیل بر مقابله با رفتارهای بی‌ثبات کننده ایران به گفته او متمرکزه. ما بسیار از نزدیک با اسرائیل مشورت میکنیم. در واقع برت مککوک، همان کننده امور خاورمیانه، همین چند وقت پیش در منطقه بود و با همتایان اسرائیلی خودش ملاقات هایی داشت. ما از نزدیک با اونها مشورت میکنیم. ما درباره ادامه رفتار بی‌ثبات کننده و تهدیدهای ایران در منطقه هم نظریم. من گزارش های رسانه در مورد توافق یا عدم توافق رو تایید نمیکنم. ما به روی فعالیت های بی‌ثبات کننده ایران که حوزه های مختلفی رو شامل میشه به شدت متمرکز هستیم. ما نه فقط جاه طلبی های هسته‌ای ایران بلکه توانمندی موشک‌های بالستیک، روابط دفاعی رو به رشدش با روسیه، حمایتش از روسیه در اوکراین، توقیف نفتکش‌ها و حمایتش از شبکه‌های تروریستی در منطقه رو زیر نظر داریم. لیست فعالیت‌های اینچنینی ایران ادامه داره. ما همیشه با اسرائیلی‌ها در تماسیم. ما تصویر مشترک در مورد تهدیدهای ایران داریم. البته اسرائیلی‌ها درباره اینکه چطوری با این تهدیدها مقابله کنن میتونن موضع خودشون رو داشته باشن. همونطور که هر کشوری میتونه موضع خودش رو داشته باشه. جان کربی بود سخنگوی شورای امنیت ملی کاخ سفید. دونالد ترامپ برای حضور در دادگاه فدرال به میامی رفته. بعضی از اتهامات کیفرخواست 49 صفحه‌ای علیه او به اندازه‌ای سنگینی که ممکنه مجازات چند سال حبس برای او به همراه بیاره. بخشی از این اسناد درباره برنامه هسته‌ای آمریکا و مسائل امنیتی ایالات متحده است. آقای ترامپ پیشتر گفته بود این اتهامات مانع حضورش در رقابت‌های انتخاباتی سال 2024 نمیشه. درخواست ترامپ از هوادارانش برای تجمع مقابل این دادگاه فدرال باعث شده پلیس میامی در حالت آماده باش باشه. فشار کمیته‌های تحقیقات بر خانواده بایدن توسط جمهوری‌خواهان در مجلس نمایندگان هم کماکان ادامه داره. ادعای اونها علیه بایدن سوء استفاده سیاسی از نهادهای فدرال برای خارج کردن رقیب سیاسی اصلیش در انتخابات سال آینده است. آرش علایی همکارم از کنگره آمریکا با ماست. آرش، تمام شبکه‌های تلویزیونی آمریکا که الان مانیتورشون در همین اتاق خبر ما روشن هست، تمرکزشون روی میامی هست و دادگاه فردای آقای ترامپ. چه میدونیم چه اتفاقی قراره بیفته؟ ببینید آقای ترامپ الان در راه میامی هست. همونجوری که شما گفتید، جالب این است که از زمین گلفش در بدمینستر در نیوجرسی را افتاد، رفت به فرودگاه نیویورک در نیویورک، از اونجا پرواز کرد. قبلش هم آقای ترامپ آخرین عکسی که در سوشال میدیا خودش منتشر کرده در حالی که یک پات گلف داره میزنه و از اونجا هم بعد از اینکه از میامی تموم بشه کارش، فرهاد مستقیم خواهد گشت نیویورک و خواهد رفت به یک جلسه‌ای که جلسه پول جمع کردن برای کارزار انتخاباتیش. کارشناسان میگویند دلیل این داستان این است که ترامپ تا حالا چندین و چند بار متهم شده. هیچ کدوم از این اتهامات البته تا حالا
یک کیفرخواست فدرال مثل این داستان نبوده، ولی هر بار که ترامپ متهم شده است طرفدارانش شروع کردن پول سرازیر کردن به کارزار انتخاباتیش و آقای ترامپ معتقده که از هیچ بحرانی رو نباید هدر داد. بهترین موقعیت هست برای ایشون که بعد از این که در دادگاه فدرال قرار بره و اولین رئیس جمهوری بشه که دستگیر میشه در دادگاه فدرال در میامی، قرار ایشون خودشو تسلیم کنه، دستگیر بشه، با وکیل بره و وکلایی که هنوز مشخص نیست این وکلا کی هستن، به خاطر که 2 نفر از وکلای اصلی آقای ترامپ در واقع اومدن از تیمش بیرون و آقای ترامپ حالا باید 2 تا وکیل مشخص کنه در طول 24 ساعت آینده‌ای که داره که قرار است بره. با این حال غیر از اینی که آقای ترامپ چه اتفاقی واسش میافتد و همونجوری که تو گفتی تمام مطبوعات آمریکا الان توجهشون به میامی هست و این دادگاه، متحدان آقای ترامپ در طول 24 ساعت گذشته در مجلس نمایندگان به شدت از ایشون حمایت کردند. داستان این است که هفته گذشته در حزب جمهوری خواه دعواهای داخلی سیاسی به حدی بالا گرفت به خاطر نحوه مدیریت آقای کوین مکارتی که اصلا نتونستن حتی یک لایحه رو به صحن علنی بیارن. یعنی در واقع یک چیزی بوده 11 تا یاغی جمهوری خواه اکثریت رو از اونها گرفتن و مجلس واقعا فلج شد تا حدود 1 هفته. امروز با تمرکز جدیدی برگشتن نمایندگان به سر کار خودشون و تمرکزشون مقابله با ادعاهای دادگستری آمریکا بر سر کیفرخواست دونالد ترامپ هست. کوین مکارتی همین چند دقیقه پیش اینجا به شبکه CNN گفتش که این در مجلس در واقع و جمهوری خواهان دست رو دست نخواهند گذاشت و خواهند رفت سراغ خانواده بایدن، تحقیقاتشون رو بیشتر خواهند کرد. اون چیزی که ایشون استفاده ابزاری سیاسی از نهادهای فدرال خوند علیه رقیب سیاسی و این چیزی است که فردا دموکرات ها و کاخ سفید به شدت سعی کردن خودشون رو دور نگه دارن از این مسئله و بگویند که هیچ فشار سیاسی از کاخ سفید وارد نشده و وزارت دادگستری خودش رو رسما تصمیم گرفته بر اساس مدارکی که دریافت کرده است این کار رو انجام بده. با این حال الان وقتی شما نظرسنجی ها رو میخونید در بین رأی دهندگان جمهوری خواه، آخرین نظرسنجی که CBS منتشر کرده است میگوید 80% رأی دهندگان احتمالی جمهوری خواه در دوره مقدماتی معتقدند که این اتهامات سیاسی است. 80% رقم بسیار بالایی است و الان هم در بین جمهوری خواهان حداقل در مجلس نمایندگان حالا میشه گفت یک اتحادی وجود داره بین نمایندگانی که از ترامپ حمایت میکنن. در سنای خود وضعیت فرق میکنه. آقای میچ مک‌کانل هنوز سکوت اختیار کرده ولی اونجا هم طرفدارانی داره آقای ترامپ و بین اون کاندیداهای دیگری هم که فردا الان دارن در انتخابات 24 شرکت میکنن الان در دوراهی گیر کردن. آیا حزب جمهوری خواه همون حزبی است که از قانون و ارزش‌های آمریکایی دفاع می‌کند یا الان تبدیل شده به حزب دونالد ترامپ که مجبور است تمام این کاندیداها یک کاری بکنند که اون طرفداران ترامپ را حداقل از خودشون رنجیده خاطر نکنند. با این حال ما فردا اونجا خواهیم بود. قرار است که از میامی گزارش مفصل تری بدهیم و داستان بسیار زیاد هست دور و بر این مسئله. ممنونم از تو آرش علای، همکارم از کنگره آمریکا. همونطور که آرش اشاره کرد فردا در میامی خواهیم بود و برنامه ویژه 24 رو هم از نزدیکی دادگاه آقای ترامپ اجرا خواهیم کرد. ممنونم از آرش علایی در کنگره. ویلیام بار، دادستان کل پیشین ایالات متحده در دولت ترامپ، گفته اگر حتی نصف این اتهامات وارده به آقای ترامپ در زمینه نگهداری اسناد محرمانه درست باشه، کار رئیس جمهوری پیشین کشور تمامه. ترامپ هم در واکنش به این اظهارات گفته بار کارمند سابق ناراضی او و دادستان کلی تنبل، ضعیف و کاملا ناکارآمده. آقای ترامپ گفته بار این حرفا رو میزنه چون به خاطر اخراجش از ترامپ متنفره. من از میزان حساسیت این اسناد و تعدادشون واقعا شوکه هستم. فکر میکنم اگه حتی نصف این اتهامات درست باشه کار ترامپ تمومه. منظورم اینه که این کیفرخواست خیلی مفصل و خیلی خیلی وحشتناک. مسخره است اگه بخوایم ترامپ رو به عنوان یه قربانی معرفی کنیم. آرش آرامش اقدام و کارشناس امنیت ملی اینجا در استودیو با ماست. از آقای بار که دادستان کل پیشین او بوده بگیرید تا بسیاری از جمهوری خواهان تا طبیعتاً دموکرات‌ها همه دارن میگن که این اتهامات بسیار جدیه
و حتی بعضی از طرفداران آقای ترامپ بسیار نگرانن که این بار ممکنه هزینه‌ای که او پرداخت بکنه بسیار سنگین باشه. این جدی‌ترین چالش قضایی و کیفری است که آقای ترامپ با اون مواجه هست. ببینید آقای ویلیام بار عملاً سومین دادستان کل کشور آقای ترامپ بود. اولیش جف سشن سناتور آلاباما بود، بعد اومد رئیس دفتر اون آقای ویدکر را آورد که شد سرپرست وزارت دادگستری و بعدم آقای بیل بار را آورد. بیل بار قبلا هم دادستان کل کشور بود. یک جمهوری‌خواه دو آتشه کسی بود که گفت بعد از تحقیقات روسیه که تموم شد گفت نه هیچ به قول معروف همکاری بین ایالات متحده یا بین روس‌ها و کمپین آقای ترامپ نبوده. وفادار بود به آقای ترامپ. ببینید بحث حقوقی است دیگه. ببین کلاه‌های تحلیل سیاسی یا حب و بغضی که له یا علیه ترامپ یا له یا علیه دموکرات هست برداریم. 37 فقره آقای ترامپ، یکی دیگه هم که اون دستیارش میشه 38 تا، ولی اون 37 فقره آقای ترامپ یا شخصا یا مشترکاً متهمن. از این 37 فقره 32 تاش 10 سال، 3 تاش 20 سال، دوباره 2 تا دیگه 10 سال. ایشون مرد 76 ساله است. بر اساس ما دو جور آیین‌نامه داریم. یه آیین‌نامه آیین دادرسی Federal Rules of Criminal Procedure، آیین دادرسی کیفری در امریکاست که برای تمام دادگاه‌های فدرال یکسانه. و دوم بهش میگن Local Rules، قوانین محلی. هر قاضی یا هر دارالمحکمه‌ای برای خودش قوانین محلی داره. بریم الان سراغ قوانین فدرال که برای همه یکسانه. الان قوانین دادرسی مقداری عوض شده. آقای ترامپ که فردا تشریف میبرن در میامی، اولین کاری که میشه دولت فدرال US Marshals، اینها متصدیان امنیت دادگاه هستن و آنهایی که علیهشون کیفرخواست آوردن. بنگاه تحقیقات اینجا FBI بوده، باید اینجا کفالت ایشون رو بپذیرن. ایشون باید وارد دادگاه بشه، قاضی تفهیم اتهام بهش بکنه، بهش میگن arraignment. فرقی که الان با گذشته داره اینه که الان تست DNA هم هست. آقای ترامپ هم باید انگشت‌نگاری بشه، هم از اون عکس میگیرن و هم از اون با تست DNA خواهند گرفت. چرا؟ چون تو منهتن اگه یادتون باشه گفتن که اینقدر چهره شناخته شده است که نیازی به اون تصویر به قول ایالتی با فدرال دو تا منظومه کاملا متفاوت. ما دادگاه ایالتی، اون دادگاه ایالتی است در دادستان محلی منهتن ایشون رو کیفرخواست. اینجا دادگاه فدرال. این هم آیین‌های دادرسی فدرال سرتاسر کشور. ولی این آیین الزامیه یا قاضی میتونه بگه که در این مورد خاص مثلا اینا الزامه؟ البته خیلی جا بهش میگن که قاضی دیسکرشن داره، قاضی اختیار داره، که ولی قاضی هم که الان هست قاضی خود آقای ترامپ منصوب کرده، خانم کنن. ولی یک سهلنگاری عجیبی است که شما بخواید بیاد اگر قرار است همه مطابق قانون باشون برخورد بشه. البته محترمانه ایشون رو دفعه پیش دیدیم دستبند نزدن. معمولا کسی که ازش کیفرخواسته به این سنگینی صادر میشه قرار وثیقه براش میذارن، دستبندش میزنن. نه این کارو نباید با رئیس جمهور صاحب. کجا میخواد بره؟ یعنی ایشون هم میخواد وایسه و بجنگه. به جز تهران مگه که بره ایران. اگر حالا به شوخی، ولی اگر مثلا میگم آقای ترامپ نبود و کسی بود که میخواست جای فرار کنه، بعدم جای بره که استرداد نداشته باشن، مثل روسیه، مثل چین، مثل ونزوئلا، مثل ایران، کره شمالی غیر از ذلک. ولی خب این آیین دادرسی جامعه فدرال. حالا بریم سراغ آیین دادرسی منطقه استحفاظی جنوب فلوریدا و این محکمه به خصوص دادگاه میامی. یک در قانون اساسی ایالات متحده متمم 4 و 6 متمم خیلی خوبی است. اینا به شما حق هیئت منصفه میده و حق سپیدی ترایل، یک محاکمه هم عادلانه ولی هم سریع. شما یک متهم رو نمیتونید الا ماشاءالله نگه دارید. به خاطر همین بین 90 روز تا 5 ماه به احتمال خیلی زیاد این پرونده به محکمه خواهد رسید برای دادگاه. و نکته آخر، معمولا شما یک کیفرخواست به صورت جزایی یا یک شکوایی به صورت مدنی ثبت میکنید، طرفین با هم لایحه نقل و بدل میکنن، رد میکنن شما سر اینکه چه ارائه چه مدارکی و بهش میگن دیسکاوری، پروسه تحقیق و تفحص. طرفین مدارک و شواهدشون با هم دیگه معاوضه میکنن. الان یکی از دلایلی که میدونیم این پرونده هم خیلی محکمه و مولای درزش نمیره و از اون طرف هم سریعتر پیش خواهد رفت اینه که تمام تحقیقات انجام شده، یکم، و دوم بسیاری از این احکام قضایی، این موشن ها، این لوایحی رو که معمولا در بعد از ثبت شکوای ما باش مقابل محکمه باید باش مقابله بکنیم، اینا همه الان مسئله حل شده است. بعد بریم سراغ نکته سوم. معمولا در پرونده هایی که زیر اسپیوناژ اکت، زیر قانون ضد جاسوسی، من میخوام به مشاهدین، به بینندگان توضیح بدم که ایشون متهم به جاسوسی نیست، متهم است که قوانین ضد جاسوسی رو برای اسناد طبقه بندی
شده شکانده. اینجوری نیست که شکسته، اینجوری نیست که بگیم متهم به جاسوسی است، ولی یکی از زیر مجموعه قوانین ضد جاسوسی معمولا نه تنها قرار وثیقه میذارن و وثیقه سنگین، بسیاری از اوقات به خصوص اگر نظامی باشید، اگر دولتی باشید، در بازداشت نگه می‌دارن. بله، در بازداشت نگه می‌دارن. بهش میگن hold up or holding lock up. این اتفاق به احتمال زیاد نخواهد افتاد بالاخره. آقای ترامپ فردا در دادگاه حضور پیدا خواهد کرد، ولی نکته‌ای که ممکنه یک مقداری تأخیر ایجاد کنه احتمال میده. این همه احتماله. در قانون خیلی سیاه‌سفید خاکستری خیلی زیاد داریم. بالاخره شما سیستم قضایی ایالات متحده، طرفین وکلا و دادستان با هم دیگه سر جنگن و این بهش میگن ادورسریال، سیستم متخاصمانه است. هر دو طرف باید وکلای حاضر بگیرن و با هم دیگه سر جنگ باشن. یکی از دلایلی که میتونن از دادگاه درخواست وقت مضاعف بکنن اینه که شبی که اون وکلایی که به خود آقای ترامپ، وکلای خود آقای ترامپ که به او این احضاریه رو ابلاغ کردن، روز بعدش استعفا دادن، بهشون وکیل جدید گرفته. با این انبوهی از شواهد و مدارک که هست و بعدم موقعی که طرف مقابل شما ایالات متحده آمریکاست، میتونید از قاضی، و قاضی هم خب منصوب آقای ترامپه و حقم میده اگر وقت اضافه بده برای تحقیق و تفحص و گردآوری بیشتر مدارک برای وکیل ایشون که من دیدم ایشون وکالت فکر می‌کنین این کارو میکنه احتمالاً که بخواد وقت بگیرن، وقت بگیره، چون میتونه تو کارزار انتخاباتی پیش بره دیگه. اون خیلی زیاد باز ممکنه 30 روز تا 60 روز. اینجوری نیست که 6 ماه بخوام اینا وقت بدن. نکته دوم، این آخرین شکواییه و آخرین کیفرخواست نیست. ما الان 2 تا کیفرخواست دیگه هم علیه آقای ترامپ در جورجیا، یکی در جورجیا است که اون ایالتیه، برای تقلب و دست بردن و یعنی اقدام به دست بردن و اقدام به تقلب و اقدام به وادار کردن مقامات دولتی به فساد، اون ایالتی است. ولی اون یکی فدرالی که هست مال 6 ژانویه است که اون هم باز تا آخر تابستون احتمال بسیار زیاد این 2 کیفرخواست خواهند آمد. در اصل صورت از لحاظ حقوقی، یکم شکوایه است بسیار جامع و مانع، اینا نذاشته. دوم شکوایه است بسیار با زبان ساده نوشته شده. اونهایی که تسلط به زبان انگلیسی دارن، حتی تسلط نصف نیمه هم دارن، من دعوت میکنم بیان این شکوایه 48-49 صفحه‌ای رو مطالعه کنن. بسیار زبان سلیس و واضح و ساده است، نثر مسجع نیست، نثر ساده است. بفرمایید. و نکته آخر این استش که میگم تحقیقات چون انجام شده، ما الان میدونیم مدارک و شواهد چیست. خیلی فاجعه است موقعی که وکلای سابق شما اونقدر به شما بی‌اعتماد بودن که استراق سهم کردن. اینا الان به عنوان شاهد علیه آقای ترامپ هستن، چون آقای ترامپ بهشون گفته بود با دولت همکاری نکنید که هیچ به اونا دروغ بگید. الان به یکی از بخشی از این کیفرخواست افرادی رو که میاره افراد غیر حقوقی هستن، غیر وکیل هستن بسیارشون، ولی وکلایی هم بودن که حتی مکالماتشون و مراوداتشون رو با آقای ترامپ یا ضبط صوت کردن یا ضبط تصویر. حق انتشار که ندارن. جالب، حکم بدوی دادگاهی که به عنوان بررسی این مسائل آیین‌نامه‌ای بود اجازه داده که اون چیزی که ما خیلی مقدس میدونیم بین وکیل و موکل، شما به پزشکتون خیلی چیزا میتونید بگید اونقدر مقدس است، وکیل و موکل رابطه‌شون مقدسه. موکل به شما بگه من فلانی رو کشتم، فلانجا هم دفن کردم، بعد ازش دفاع بکنید. میدونید چه کار نمیتونه بکنه؟ نمیتونه بگه من دارم میرم یکی رو بکشم. نه، اونم نمیتونه بگه. اون بازم خاکستریه. نمیتونه بگه من کمک کن قانون رو بشکنم. موقعی که شما از وکیلتون درخواست شکستن قانون به درخواست شراکت یا ارتکاب یا معاونت رو در جرم میکنید، قاضی فدرال گفت نخیر، اینا میتونن این مدارک و شواهد علیه موکل سابق خودشون به محکمه بیارن. من دفعه پیش گفتم آقای ترامپ گفته چیکار میکنن اگر این موقعی هستش که یک وکیل خوب به یک موکل خوب و معمولی و بگم حاذق میگه وقت همکاری شما 76 سالته، دولت فدرال یکی از این 37 رو ثابت کنه عملا برای شما حکم حبس ابد داره. اینا هم هیچ کدوم مینیمم ندارن، حداقل ندارن. یعنی قاضی دستش بازه بگه خب شما همکاری کردی بیا جریمه نقدی بده، ولی ایشون خب میخواد مبارزه کنه و بمونه. و میگم باز هم بر سر این عقیده هستم، همونطوری که خود دادستان کل کشور و بقیه وکلای خود آقای ترامپ اذعان میکنن، ایشون کار بسیار سختی اگر نه غیر ممکن برای تبرئه شدن داره. تا اینجا دیدم بپرسم، هسته اصلی این کیفرخواست مبناش در واقع این است که آقای ترامپ اسناد طبقه بندی شده رو که نباید در خانه نگهداری می‌کرده در خانه نگهداری کرده. حالا حواشی دیگری هم داره که نمیخوام اون بپردازیم. خیلی ها نگاه میکنن نه فقط الزاماً
جمهوری خواهان طرفدار آقای ترامپ. ممکنه خیلی از کسانی که الزاماً یک گرایش سیاسی هم ندارن نگاه بکنن و بگن چطور هستش که آقای بایدن اینقدر اسناد طبقه بندی شده، حتی زمانی که سناتور بوده به خانه برده، در کنار گاراژ ماشینش داشته همینجا در چایناتان محله چینی‌های واشنگتن دی سی نگهداری می‌کرده. و رؤسای جمهوری دیگر از بوش بگیرید تا آقای اوباما، ولی فقط ترامپ هستش که داره واسش هزینه میده. چند فرق اساسی است. این سوال خوبیه ولی سوالی است که محلی از اعراب از لحاظ حقوقی نداره. سوال یکم، در حین خدمت و بعد خدمت فرق میکنه. دوم، هر وقت که دادگستری و آرشیو ملی از آنهای دیگه که اسم بردین درخواست همکاری کرد، اونها دو دستی و کلاه به دست در خدمت بودن. هم وکلاشون همکاری کردن، هم اسناد رو تحویل دادن. نکته سوم، اونها هیچ وقت نیومدن اون مدارک رو بعد از اینکه بردن و در خانه یا منزل نگه داشتن دست به افشای محتویات اون بزنن. افشای محتویات مدارک طبقه بندی شده یکی از بخش‌های اصلی این جرمه، نه فقط دزدی اون. و نکته چهارم، برگردیم به 2 سال پیش، بهار سال 2021، ماه می، ماه ژوئیه، ماه ژوئن و ماه ژوئیه. اگر اون موقع آقای ترامپ اون اسنادی که ازش می‌خواستن تحویل میداد، کیفرخواستی نبود، نداد. اسنادی که در حین این تحقیق و بررسی تو این 2 سال اخیر وکلاش تحویل دادن، هر برای اونها هم احضاریه نیامده. اسنادی است که یا بعد از این 2 سال کشمکش با اصرار نگه داشته، سعی در نابود کردن داشته، یا سعی داشته که به وکلاش و دور و بریاش بگه کار خلاف قانون بکنه. این فرق‌های گسترده‌ای است. و نکته آخر، ما الان می‌دونیم بسیاری از محتویات این مدارک چیست. تحرکات نظامی ایالات متحده، ایشون داشته گلف بازی می‌کرده، برگشتن به افرادی که اونجا بودن، هیچ کدومشون هم از لحاظ امنیتی به قول معروف اون عدم سوء سابقه امنیتی نداشتن، یعنی نمیتونستن اسرار محرمانه یا طبقه بندی شده بشنون. گفته بله ما برنامه حملهمون به ایران اینه، تسلیحات اتمیمون قابلیتاش اینه، ضعف تحرکات نظامیمون اینه. پس هم از لحاظ ماهیت و هم از لحاظ محتوای کاری که ایشون کرده و اصرار به شکستن قانون گشته کاملا متفاوت با دیلیت کردن ایمیل‌های خانم کلینتون یا نگه داشتن اسناد. اونم جرمه، اونم باید میرفتن دنبالش، ولی اصلا و ابدا اگر بگیم این یک جرمه و در مثلا جرم درجه 1، کاری که خانم کلینتون کرد جرم بود و به نظر منم یک دادستان باید اعلام جرم میکرد، باید عادلانه باشه، ولی اصلا و ابدا قیاسش درست نیست. مثل که شما به گوش یک کسی یه چکی بزنید یا اینکه نبرید با اسلحه 10 نفر رو بگیرید بکشید. درسته هر دو جرمن، ممکنه یکی رو کیفرخواست بگیره، یکی رو کیفرخواست نگیره، ولی این کاری که آقای ترامپ کرده، بازم میگم رجوع کنید نه به حرف افرادی که فکر میکنید دادستانای دموکراتن، وکلای دموکراتن، یا وکلایی که بالاخره در کار حقوقی ما نه دموکراتیم نه جمهوری خواه. موقعی که یک موکلی شما رو استخدام میکنه، شما اون کلاه سیاسی رو برمیدارید. رجوع کنید به حرفی که وکلای حاذق خود آقای ترامپ و وکلای جمهوری خواه میگن. یکم نکته آخر، هیچ کس نمیاد بگه ایشون بیگناهه، میگن پس چرا بقیه رو نگرفتید؟ اینم خودش باید برای شما یک نشان خوبی باشه که اگر نمیتونید ادله بیارید بر بیگناهی، فقط میگید چرا بقیه رو نگرفتید، هرچند که جرم اتهامات علیه اونها قابل مقایسه با آنچه که آقای ترامپ کرده. و میگم خود کرده را تدبیر نیست. ایشون 2 سال اندی وقت داشت همکاری بکنه، ولی خب روش بسیار مانور سیاسی داد و الان هم این تبعاتش رو باید. آقای جان بولتون دیگه از ضد جمهوری اسلامی تر از مشاور سابق امنیت ملی آقای جان بولتون نیست که به احتمال زیاد برنامه‌های حمله به ایران هم زمانی نوشته شده که ایشون مشاور امنیت ملی بوده، میگفت من از ماهیت بعضی از اینا خبر دارم. و ایشون هم یک وکیل در کرکلند الیس لافرم بسیار بزرگ کار میکنه، فارغ التحصیل دانشگاه ییل. میگفت که آقای ترامپ کاری کرده که فاجعه است و احتمال زندان رفتن و محکوم شدنش بسیار بالاست. اگر اینهایی که همکار و همکیش و همرده و به قول معروف هم قطارش بودن و منسوبینش بودن و متعهدین و وفادارانش بودن اینو میگن، شما ببینید که چقدر قضیه به قول معروف حاد شده. آرش آرامش اوغتان و کارشناس امنیت ملی، ممنونم. روزنامه وال استریت ژورنال میگه شواهد تازه در جنگ اوکراین نشون میده به رغم تحریم‌های آمریکا، چین به ایران کمک میکنه تا نیاز روسیه به پهپاد رو سریع تامین کنه. گزارش وال استریت ژورنال گفته محققان در پهپاد شاهد 136 که ماه پیش در اوکراین ساقط شده قطعه الکترونیکی پیدا کردن که 4 ماه پیش در چین ساخته شده. به نوشته این روزنامه این نشون میده ایران میتونه به سرعت و در عرض 3 ماه پهپاد بسازه و به روسیه بفرسته. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت با ماست. آقای معماریان، چه تصویری به ما میده از توانایی‌های ایران برای تأمین زیرساختایی که نیاز داره برای ساخت این پهپادها؟
به نظرم اینجا دو تا مسئله اصلی وجود داره. یک مسئله سرعتی هستش که به هر حال ایران میتونه که قطعاتی رو که نیاز داره برای ساخت پهپاد از چین بگیره و بیاره در داخل ایران، قطعات رو اسمبل بکنه، سرهمبندی کنه، به روسیه ارسال بکنه پهپادا رو و اون در جنگ استفاده قرار بگیره. این سرعت خیلی زیاد هست، یعنی در واقع در طبق اون چیزی که روزنامه وال استریت جورنال نوشته 3 ماه هست، یعنی در عرض 3 ماه قطعات از چین میاد خارج میشه تا در اوکراین بر سر مردم فرو ریخته میشه، در نیروگاه ها میندازن و جاهای دیگه. بنابراین از این جهت توجه غربی‌ها رو به خودش جلب کرده، باعث شگفتیشون شده که این خیلی زمان کمی هست و میتونه که تاثیر خیلی زیادی داشته باشه در اون توازن قوای نظامی که در روسیه وجود داره. مسئله دومی که وجود داره اینجا این هستش که خب به هر حال در طی 2 سال گذشته در واقع در طی سال‌های گذشته آمریکا تلاش زیادی کرده که تحریم‌های مختلفی رو علیه ایران اعمال بکنه که به هر حال توان نظامی ایران محدود بشه، به خصوص در طی سال گذشته که از زمانی که جنگ بین روسیه و اوکراین راه افتاد، این تلاش‌ها شدت بیشتری پیدا کرده که بتونه که اون چرخه تامین منابع به هر حال مرتبط با تسلیحات رو درش اختلال ایجاد بکنه و ایران در واقع، یعنی روسیه نتونه که به اون اسلحه‌ای که میخواد دست پیدا بکنه. این هم الان نشون داده شده که با مشکل زیادی مواجه هستش، یعنی واقعا کاستی‌های زیادی داره و در واقع نتونسته که ایالات متحده به طرز موفقی جلوی چنین اقداماتی رو بگیره، با توجه به اینکه ما میدونیم که کشورهای اروپایی و خود آمریکا در خصوص تامین مهمات و به هر حال تجهیزات نظامی بسیار زیادی که در جنگ اوکراین نیاز هست بهش، با چالش مواجه هستن. بسیاری از کشورهای اروپایی که شماشون با دیپلماتشون صحبت می‌کنیم میگن که مثلا از نظر تامین منابع، یعنی این تجهیزات نظامی، با مشکل مواجه هستن، به خاطر اینکه به هر حال مثل آمریکا تولیدات زیادی نداشتن در بین کشورهای غربی. تنها آمریکا هستش که به هر حال از نظر تامین منابع تجهیزات نظامی به هر حال دست بالاتری داره و میتونه که به اوکراین این تجهیزات رو برسونه، ولی کشورهای اروپایی با مشکل مواجه هستن. در حال در چنین شرایطی یک اهرم دیگه هم پیدا شده به نام ایران که صدها پهپاد رو برای روسیه میفرسته و این در جنگ اوکراین به هر حال الان تعیین کننده شده، به خاطر اینکه هرچند که اوکراینی‌ها میگن که مثلا از صدها پهپادی رو که ایران زده رو اونا تونستن مهارش بکنن، در هوا بزننش و خسارت نزنن، ولی همین باعث شده که سیستم دفاع هوایی اوکراین فرسوده بشه، مستهلک بشه، به خاطر اینکه تمام توجهش شاید باشه به اینکه با این پهپادا به هر حال مواجه بشه و اونا رو به زمین بزنه. و از این جهت خب یک مسیری رو برای آمریکایی‌ها پیش روشون میذاره که حالا باید چیکار کرد که مثلا از ارسال تجهیزاتی که به هر حال خیلی هم ساده به نظر میاد، مبدل ولتاژ در خیلی از ماشین‌ها وجود داره، ماشین‌های کشاورزی وجود داره، ماشین‌های صنعتی وجود داره، چیکار میشه کرد که یک کاری در واقع این به هر حال چرخه رو درش انقطاعی ایجاد کرد که ایران نتونه این کار بکنه. این مسئله هست که قطعا در طی روزهای آینده، هفته‌های آینده مورد توجه مقامات آمریکایی قرار خواهد گرفت، در خصوص اینکه آیا تحریم‌های جدیدی بذارن یا به هر حال ترتیبات جدیدی رو اتخاذ بکنن که این چرخه تامین منابع در واقع یک جوری مختل بشه. ممنونم از شما. امید معماریان، روزنامه‌نگار از دیترویت. شاهزاده رضا پهلوی میگه باید به عقاید همدیگه احترام گذاشت و با رفتار زشت، فحاشی و حطاکی مقابله کرد. آقای پهلوی این حرفا رو در همایشی با نام اجرایی برای آزادی که دیشب در لس آنجلس برگزار شد گفت. سایبریا که جای خودشون تکلیفشون مشخصه، ولی بیایم دوستان از هر اندیشه‌ای که هستیم بیایم و فرهنگ احترام به عقاید، مقابله با رفتار زشت، فحاشی و حطاکی و براءت از آنهایی که دانسته یا دانسته این رفتار رو انجام میدن، تکلیف خودمون رو و خطکش خودمون رو مشخص اعلام بکنیم. عبدالرضا احمدی عضو گروه دانش آموختگان لیبرال ایران از فرانکفورت با ماست. آقای احمدی، بالاخره همه میدونن در این روزهای تنش‌های سیاسی به خصوص در شبکه‌های اجتماعی حرف‌هایی زده میشه که بعضی اوقات ممکنه
بسیاری رو ناراحت بکنه، فحاشی‌هایی وجود داره. چقدر فکر می‌کنید که سخنان شاهزاده رضا پهلوی میتونه کمک بکنه که این فضا کمی آرام بشه؟ بله، درود به شما بینندگانتون. پیش از اینکه به خود مسئله در سخنان اخیر شاهزاده برسم، بذارید من اصلا به این مقوله ورود به این بحث از یک زاویه دیگه نگاه کنم. ببینید، مثال میزنم، الان در اروپا فصل جشن‌های خیابانی است. در این جشن‌ها ممکن تعرضات خیابانی هم رخ بده، اما هیچ کس نمیاد نتیجه بگیره که اونایی که در واقع طالب شادی هستن احتمالاً معترض و تعرض محور هم هستن. اتفاقی که در اپوزیسیون داره میفته، این ورود اشتباه مسئله اینه. ببینید، مردم ایران خشم می‌کنن. الان خود شما به عنوان یک ایرانی، طبیعتا از اینکه یک پاسپورت معتبری ندارید، کشورتون از یک سرانه تولید ناخالص ملی مثلا $10,000 رسیده به 2-3 تا، فقر، فحشا و خیلی از عوامل داره بیدار میکنه، طبیعتا خشمگین هستید. اما این خشمگین بودن شما عاملش گرایش سیاسی شما، جهت سیاسی شما نیست. عامل اصلی این خشم به جمهوری اسلامی است. یعنی اگر کسی رو قرار پاسخ بکنیم باید جمهوری اسلامی باشه. اینکه من به عنوان یک ایرانی چه گرایش سیاسی دارم نباید بیاد یقه در واقع اپوزیسیون رو گرفت که بیاید حالا جواب بدید این خشم داستانشه. چرا نباید این کارو کرد؟ برای اینکه اتفاقا اگر وارد، یعنی از این زاویه اگه بخوایم مثلا ببینیم، داریم به یک نوعی وارد بازی میشیم که ضد جنبش را میندازه. یعنی ضد جنبش میاد میگه جنبش‌ها یک جنبش‌هایی هستن ضد انسانی، خشونت محور. کما که در این 8 ماه شما می‌بینید در هیچ نقطه‌ای ما خشونت محوری در این جنبش ندیدیم. اتفاقا با همه خشم‌ها، با همه فلاکتی که ایران داره تحمل میکنه، به هیچ عنوان ما خشونت محوری نمی‌بینیم. برای خاطر کلا ورود به این مسئله رو من از این زاویه خیلی جایز نمیدونم برای اپوزیسیون، به خصوص. ببخشید، از کدوم موضوع رو میفرمایید؟ یعنی اینکه فحاشی نکنن رو میفرمایید؟ نه، این که بخوایم در واقع این که فحاشی کردن رو بیایم یقه اپوزیسیون رو بگیریم که حالا بگیم چرا در شبکه مجازی یا فلانجا در واقع خشمی وجود داره. عامل این خشم جمهوری اسلامی است. اپوزیسیون جنبشی است که اتفاقا ضد خشم، ضد خشونت و اهل متوجه. ولی گمان میکنم حرف دیشب شاهزاده رضا پهلوی در لس آنجلس این بود که رواداری بیشتری نشون بدیم در مقابل کسانی که ممکنه الزاما باهاشون توافق سیاسی نداشته باشیم. حالا برمیگردم به در واقع صحبتی که شاهزاده کرده. شاهزاده به درستی داره میگه که ما در یک جامعه ایرانی به عنوان یک ایرانگرا طبیعتاً تکثر سیاسی، تکثر باوری داریم و این باورها البته قابل نقدن، اما نباید بدل به تعرض و بدل به توهین فردی بشه. شما یک باور رو میتونی نقد کنی، بی‌رحمانه هم نقد کنی، اما خود اون باورمند رو نباید در واقع کاری بهش داشته باشی. آنچه که شاهزاده میگه به نظرم درست است، قابل تجویز است، اما نباید همونجوری که گفتم بدل به این بشه، عادت بشه که ما در واقع اپوزیسیون رو عامل خشم میدونیم. و نکته بعدی خود در واقع شبکه‌های اجتماعی است. ببینید شبکه‌های اجتماعی بله محل جمع‌آوری دیتای بسیار عظیمی است از کنش‌هایی که مردم انجام میدن، اما قبل از اینکه اون کنش‌ها قضاوت بشن باید تحلیل‌های دادن درش سوار بشه. سناریوهای بسیاری میشه در واقع در همین شبکه‌های اجتماعی گفتش که ممکنه در واقع ضد جنبش باشه. همونجوری که خود شاهزاده گفتن خیلی از این اکت‌ها میتونه از سایبریا باشه، از طرف طرفداران جمهوری اسلامی باشه، از طرف کسانی باشه که میخوان اتحاد رو به هم بزنن. باید در واقع قبل از اینکه ما بیایم اون اتفاق رو بولد کنیم، بیایم تحلیل‌های متفاوت رو هم مطرح کنیم. به نظر من همونجوری که شاهزاده گفتن جنبشی که داره در ایران اتفاق میفته اصیل مردمگراست، ایرانگراست، آزادیخواه است و هیچ قرابتی با آنچه که در 57 و گفتمان 57 که بسیار خشونت محور بود با اون در واقع قرابتی نداره. ممنونم از شما. عبدالرضا احمدی، عضو دانش آموختگان لیبرال ایران از فرانکفورت با ما. طبیعتاً اون زنده فرانکفورت هم مربوط به ایشون بود، نه تصاویر شاهزاده رضا پهلوی. یونسکو گفته آمریکا قصد داره از ماه آینده به این سازمان برگرده. آمریکا زمستان 5 سال پیش به خاطر اختلاف بر سر موازه این سازمان درباره اسرائیل و به خواست دونالد ترامپ از یونسکو خارج شد. واشنگتن از سال 2011 میلادی هم از پرداخت حق عضویتش به یونسکو خودداری کرده بود. مقامات آمریکایی گفتن تصمیمشون برای بازگشت به سازمان یونسکو به دلیل نگرانی از افزایش نفوذ چین در این سازمان. ایالات متحده متحد شده که بعد از بازگشت به یونسکو
بیش از 600 میلیون دلار بدهی معوقش رو به این سازمان هم پرداخت کنه. مریم رحمتی همکارم از نیویورک با ماست. مریم، در این مدت خلأ حضور آمریکا و عدم پرداخت مسئولیتش چقدر چین تونسته این خلأ رو پر کنه؟ خیلی فرداد. در همین نزدیک به تقریبا یک دهه‌ای که آمریکا در واقع کمک‌های مالی خودش رو متوقف کرده و بعداً هم از این سازمان خارج شده، چین تونسته به یکی از بزرگترین تمویل کنندگان مالی یونسکو تبدیل بشه، مخصوصاً در بخش آموزش علمی و همچنین فناوری که بیشتر تمرکز کرده بر روی کشورهای آفریقایی که همین موضوع هم باعث نگرانی آمریکا شده. ایالات متحده آمریکا قبلا مقاماتش اعلام کرده بودند که عدم حضور ایالات متحده به عنوان عضو یونسکو میتونه به ضرر ایالات متحده باشه. خود آنتونی بلینکن وزیر خارجه آمریکا قبلا اعلام کرده بود که عدم حضور ایالات متحده در سیاست گذاری های این سازمان به ویژه در تعیین استانداردهای هوش مصنوعی و مخصوصا علم فناوری میتونه به ضرر ایالات متحده آمریکا باشه و کشور دیگری جای ایالات متحده رو پر خواهد کرد و اون کشور کشوری نخواهد بود به جز چین و همین مسئله باعث شده که ایالات متحده وزارت خارجه آمریکا نامه‌ای رو هفته گذشته بفرسته به فرانسه، به دبیر کل یونسکو آدری آزوله که خبر داده در این نامه که یک تیم دیپلماتیک هم این نامه رو به فرانسه بردند و خبر دادند که ایالات متحده دوباره میخواد به عضویت یونسکو در بیاد و در اضافه بر علاوه اون مبلغی که ایالات متحده در این سالها بدهکار بوده به این سازمان که 619 میلیون دلار میشه، در اضافه به اون یک مبلغ بزرگ دیگری هم به این سازمان خواهد پرداخت تا بتونن برنامه‌های بیشتری رو در این سازمان پوشش بدن. ممنونم از تو مریم رحمتی همکارم از نیویورک با ما. این رو هم اشاره بکنم که از فردا برنامه 24 حدوداً 2 ساعت خواهد بود، 11 شب به وقت تهران و بخش دومش نیمه شب به وقت تهران و فردا هم گزارش ویژه خواهیم داشت از بیرون دادگاه فدرال، جایی که دونالد ترامپ تفهیم اتهام خواهد شد. ممنونم از همراهیتون با این برنامه. تا فردا، بدرود.